درود بر دوستان گلم. اینجا یه دونه سوله است که جدیدن شروع کردیم برای بازسازی برقش. هم قراره که سیستم روشناییشو یه مقدار سرسامون بدیم، همین که برای پریزای سه فازش و تک فازش. چیز پیچیده‌ای نیستش که بگم قراره کار پیچیده‌ای بکنیم، ولی نکات مهمی توی این ویدیو خواهد بود. من برای این کارخونه یه دونه پلیلیست جدا میسازم که روند کار رو ببینید. یه سری از کاراش انجام شده، برق‌رسانی اصلیش انجام شده که با کابلای نمره 300 و 125 بوده، اون انجام شده. متاسفانه یه مقدارش اصلا شرایط ویدیو گرفتن نداشتیم، فضای کاملا تاریک بود، حتی تو سر ظهر اون فضا خیلی تاریک بود که مجبور بودیم با چراغ‌های سریع انجامش بدیم. ولی خب یه سری جاها مثل داخل این سالن اینا که پنجره دارن و نور بیرون وارد محیط میشه رو براتون ویدیو میگیرم. الان خیلی متاسفم که میکروفون وصل نکردم و دارم این ویدیو رو میگیرم. دلیلش این بود که ما داشتیم بازدید میکردیم که ببینیم چه کارهایی قراره انجام بشه و اینکه به چه چیزایی احتیاج داریم مثل سیم و سرپیچ و اینا، چون داریم قسمت روشنایی و تهویه‌اش رو فعلا راه اندازی میکنیم. این کارخونه به شدت قدیمیه، در حدی قدیمیه که تقریبا میشه گفت 95% فیوزاش سرامیکیه، از همون فیوز فشنگی قدیمی، و به ندرت توش فیوزای مینیاتوری استفاده شده. مینیاتوری هم جاهایی استفاده شده که تقریبا میشه گفتش که تو مثلا این چند سال اخیر اینجا به عنوان سالن اجاره داده شده بوده به یه سری کارگاه‌ها. برای همین از انگار که توی تونل زمانیم و یه سفر به گذشته میکنیم، یه سری چیزای جالب و قشنگ رو بخوام بهتون نشون بدم. مثلا اینجا اینا سیمیه که برای مهتابی استفاده شده. خب الان میدونید که چندین ساله که اصلا از مهتابی دیگه استفاده نمیشه، ولی خب اینجا هستش. و پیشرفته ترین قسمت روشناییش این بوده که سرپیچ آویز بذارن و یه سری جاها نمیدونم الان توی ویدیو معلوم هستن یا نه، این که الان من رو دار بستم خیلی چیزا مشخص نیست. ببینید این سالونه از طریقه سرامیک کاریاش و اینا مشخصه که چقدر قدیمیه و متاسفانه یه مقدار کبوتر و اینا هم اینجا بودن که حسابی حال دادن به سیستم کابل‌کشی و سیمیا. برقکار بیچاره هم باید بیاد توی این اوضاع کار بکنه. من نمیدونم اینجا رو باید تمیز بکنیم یا برقکاری بکنیم. کار اولی که میکنیم اینه که باید بیایم این جاهایی که سیم کشی‌های اشتباه غیر استاندارد مثل این سیم‌های نایلونی داره اینا رو کلا حذف میکنیم. این قاب‌های مهتابی رو کلا باید بازشون بکنیم و اینکه تصمیم بگیریم که چه روشنایی مناسب اینجا هستش و احتمالاً از این سینی استفاده بکنیم برای کار کابل کشیمون و زیر سینی حالا برای مدار روشناییمون استفاده بکنیم. پایه خوبیه، ولی خب برای پریزا اونا رو هم خدمتتون عرض میکنم که چیکار باید بکنیم. بریم ادامهش. خب الان از داربست اومدم پایین و اینجا محیط یکی از سالن‌های ارتفاع به شدت بلنده و داربست ما هم نهایت تا همین قاب سینی مهتابی‌ها میرسه، یعنی دیگه دسترسی به اون قسمت بالای سوله نداریم که بخوایم کابلایی که تو اون قسمت کشیده شده رو بخوایم بازرسی بکنیم و ایراداتش رو رفع بکنیم. اینجا میبینید که موقعی که استفاده میشده این کابل مثلا کابل اصلیه که میره تابلوهای بعدی رو برقدار میکنه. از اینجا مشخصه که بارها آتیش گرفته و سوخته و برای اینکه دیگه نسوزه اینا اومدن یه ترفند خیلی جالب زدن و از سیمای نسوز استفاده کردن. باری کلا به هوشتون بابا، این سیما کارشون چیز دیگه است. اینا برای توی قسمت‌هایی استفاده میشه که حرارت اونجا بالاه، نه اینکه ببندی جایی که سیم داغ میکنه. اون سیم وقتی داغ میکنه یعنی یه ایرادی داره، یه مشکلی داره. شما باید اون مشکل رو حل بکنید. حالا یا سایز سیم ضعیفه برای اون کاری که شما دارید میکنید، یا تعدیل بار ناجوره، یا ارتباطات ناجوره. تعدیل بار یعنی این که مثلا توی برق سه فاز طرف اومده تک فاز استفاده کرده، روی یه فاز مثلا 50-60 آمپر
جریان وجود داره، بار وجود داره، ولی روی 2 تا فاز دیگه مثلا زیر 10 آمپر. خب اینو باید تعادل ایجاد کنن که همچین چیزی نباشه. به این میگن تعدیل بار و خیلی مهمه که این اتفاقات پیش نیاد. ما باید در وهله اول این کابلا رو درست بکنیم. خب از همون روش همیشگی استفاده میکنیم. احتمالا مف بزنم و داخل مفم پر لحیم بکنم یا اینکه از ارتباط لحیم کردن استفاده بکنم. حالا بستگی داره که تو اون لحظه چه کاری انجام بدم، چون تو این سایز کابلاش هم زیاد بالا نیستش که بخوام از مف استفاده بکنم. احتمالا باید از همون لحیم استفاده بکنم. و جالب اینجاست که از اتاق ژنراتور که سر ملک هستش یه کابل مستقیم اومده تا این پشت این دیوار که سالن آخره، یعنی به دورترین قسمت ممکن کابل کشیدن و دوباره از این سالن اونجوری هم گوشه دیوار کابل رو برگردوندن با یه دونه کابل 4x6 یا 4x10، فکر میکنم 4x6. با 4x6 این کابل اومده رفته توی سالن بعدی. یه دونه تابلو هستش، رفته داخل اون تابلو توی یه دونه فیدر 63 آمپر. بعد دوباره اون تابلو اونجا هستش، دوباره از توی این تابلو با کابل 4x16 رفته واسه تابلو بعدی. خیلی جالبه ها، یعنی به جای اینکه قسمت اولیه کابل سایز ضخیم تری باشه، قسمت ثانویه سایزش ضخیم تره. این خیلی جالبه. بعد ببینید این یکی هم تابلو دومه، ایناش تابلو دومه که با کابل 4x16 نی 4x10 مفتوله. اون قسمت اولی هم 4x6 افشان بود. این همون فیوز فشنگی هایی که بهتون گفتم حسابی قدیمی هن. 3 تا فاز از بالای این فیدر خارج شده اومده اینجا با شینه های مسی. این بالای فیوز ها رو به هم دیگه وصل کردن و قسمت پایین های فیوز هم با سیمای مفتولی فرم کاری شده اومده. خبری از ترمینال ریلی نیست و از همین ترمینال معمولی گذاشتن و انشابات هم از پایین چیزا گرفتن. ببینید این تابلو به حد قدیمیه که حتی فیوزای فشنگیش هم اتومات نیستش، سرامیکیه. سینی زیری هم نوپان هستش، فیوزا روی چوب بسته شدن. این فیوز هم که میبینید آتیش گرفته اینجا چوبه رو سیاه کرده. این هم برای شینه نولش هست. حسابی قدیمیه. و جالب اینجاست که بهتون بگم این تابلو دوم، یعنی در حقیقت سومی میشه، سومین تابلو که آخرین تابلو هم میشه، فاصلهش با اتاق ژنراتور یه چیز هلوش 30 متره. ببینید اینجا از این سالن که خارج بشیم اونجا اتاق ژنراتوره و اینم تابلو 30 متره. ولی برق از اونجا مستقیم نیومده توی این تابلو و ادامه مسیر پیدا کنه. برق از اتاق ژنراتور، بذارید من برم اینجا که بهتر تشخیص بدیم. اون گوشه دیوار پشتش اتاق ژنراتوره، موتورخونه است. برق از کنتور اومده اونجا، از اونجا با کابل 125 برق رفته تا اون ته. بعد از اون ته دوباره کابل کشیدن اومده توی این تابلو، توی این، و دوباره از این اومده توی این. خیلی عجیبه ولی خب اینجوریه دیگه. خلاصه که باید اینا رو همه رو برقاشون رو درست بکنیم. مال خیلی سالهای قدیمه. اینجا رو بهتون میگفتم از فیوز مینیاتوری استفاده شده. این فیوزا
برای تقریبا 20-25 سال پیشن که برای اون موقع جنس‌های آشغال به درد نخوری بودن. مولتی 9 قلابی و ساسین قلابی. ولی الان همین ساسینه خودش دیگه برند حساب میشه، اشکال هم نداره. این هم دوباره فیدر پایینیه. این کابل ضعیف است که برق وارد این تابلو میکنه. این کابل اینجا 4x16 فکر میکنم وسط راه دوباره 2 تیکه شده، اون سر 4x10 بود. با 4x16 رفته برای تابلو بعدی. و این فیوزای فیدر اینا هستن، فیوزای فیدر که جا بخوره برق از طریق این 3 تا سیم 16 میاد توی این شینه های مسی که از این شینه های مسی هم برق میاد برای فیوزا. این شینه بالایی هم نمیدونم سرقت شده چی شده که سیما بریده شدن و شینه نیستش. اینم همینجوری مونده اینجا که ما باید تمام این مقرها و شینه ها رو جمع بکنیم. اون فیدر سر جاش میمونه، برق رو باید بیاریم، ریل مینیاتوری بذاریم. هنوز معلوم نیستش که چند تا فیوز استفاده بکنیم چون دستگاه هنوز نیومده بدونیم کجاها دستگاه میخوره، ولی فعلا میتونیم مدار روشنایی و تهویه هوا رو اندازی بکنیم. خب دیگه بقیه کار رو میذارم توی ویدیو بعدی تا ببینیم که چی پیش میاد. خب عزیزان، قسمت های بعدی رو که میخوایم سیم بیما رو پیدا بکنیم، ببینیم چی از کجا رفته چه جوری رفته، اینا رو توی ویدیوهای دیگه باهاتون به اشتراک میذارم که مرحله به مرحله رو متوجه بشین که مخصوصا برای اونایی که اولین بار میخوان وارد یه همچین چیزایی بشن سر کلاف رو پیدا بکنن. یعنی بفهمن که از کجا باید شروع بکنن، هول نشن، یه دفعه نمونن توی کار نیاز بشه از دیگران کمک بگیرن. کار رو باید از یه طرف شروع کنی، به قول یارو گفتنی بجایی بری جلو. خب امیدوارم که این ویدیو به درتون بخوره و ویدیو دیگه هم به درتون بخوره و همه ویدیو به دردتون بخوره. خوشحال و خوش‌ذوق و مشتی باشین. خدا نگهدارتون.